منوی 3D. این منو رو کلا باید توی مجموعه آموزشی که مربوط به 3D در فتوشاپ هست خدمتتون معرفی کنم. بسیار گسترده است، بسیار جالبه، ولی به هیچ وجه توی این مقوله نمی گنجه. یعنی خود این یک دوره کامله. همونقدر که ما راجع به تمامی موضوعات فتوشاپ تا حالا صحبت کردیم، همونقدر باید راجع به این 3D صحبت بکنیم. یک مجموعه جداگونه داره که اینو بعدا من خدمتتون ارائه خواهم داد. فیلتر هم همینطور. خود فیلتر به قدر گسترده است که نمیشه در داخل یک مجموعه دیگه اون رو گنجون، ولی استفاده کاربردی و دقیق از این فیلترها رو توی مجموعه آموزشی فتوشاپ در معماری و پست پروداکشن خدمتتون معرفی میکنم که دقیقاً اینها رو باید چجوری استفاده کنیم. ولی برای تست خودتون میتونید مثلا به عنوان مثال از فیلتر گالری بیاد انتخاب بکنید، ببینید چه تغییراتی رو توی کارتون ایجاد میکنه. تنوع خیلی زیادی داره این کار، ولی زمان بر هستش. پیشنهاد میکنم خودتون تست بکنید و با پارامتراژ بازی بکنید. اما در خصوص اینکه بخواید خیلی دقیق تر بدونید که پارامترها چیکار میکنن، چجوری باید به صورت کاربردی استفاده کنیم، عرض کردم خدمتتون توی مجموعه پست پروداکشن در معماری حتما اونا رو من توضیح میدم. چیزای خیلی ساده دارم و مشخص هستن. مثلا من میخوام بلور بکنم، مثلا رادیال بلور رو میزنم، اوکی میکنم. خب مشخصه چه تأثیری داره میذاره، نیاز به توضیح نده. مثلا استایلایز رو بزنم، حالا هر کدوم از این، مثلا تایز رو من بزنم با تنظیمات اوکی پیش‌ورزش من میزنم، مشخص هست. ولی میگم کاربردش انشالله توی اون مجموعه حتما معرفی میکنم خدمتتون. پس این دوتا یک مجموعه جداگونه و در قالب فتوشاپ در معماری هم این مجموعه رو خواهیم داشت. منوی سلکت آل، سلکت آل مشخصه. کنترل A میزنم، کل صحنه بر من انتخاب میشه. کنترل میگیرم دی رو میزنم که دی سلکت بشه. اگر من محدوده ای رو بیام سلکت بکنم، به عنوان مثال اینجا توی سلکت برم، کنترل دی یا همون دی سلکت باعث میشه که دی سلکت بشه و ری سلکت یعنی مجدد سلکت بشه اون منطقه. کاملا مشخصه. اینورس هم یعنی چی؟ یعنی دقیقاً معکوس اینجا که الان سلکت شده همه جا به غیر از اینجا سلکت میشه. یعنی این نقطه چینی که میبینید اینجا دور تا دور این میاد. اگه من بزنم یعنی دقیقاً همه جا سلکت شد منهای اینجا. برای اینکه بهتر متوجه بشید اینجوری میتونید بهتر درکش بکنید. پس سلکت اینورسه که کاملا واضحه. یه منطقه رو سلکت میکنم. آل لایر مشخصه. الان خاموشه چون لایر من اینجا فقط یه دونه دارم. دی سلکت آل لایر یعنی اگه شما لایه های زیادی داشته باشید، به عنوان مثلا من اینجا یک لایه میذارم، می‌بینید آل لایر مشخصه یعنی توی تمامی لایه ها سلکت بشه، دی سلکت بشه توی تمامی لایه ها. فایند لایر یعنی همین فایند سرچ بکنیم لایر خاصی رو اینجا پیدا بکنیم. ایزولیت لایر هم یعنی این دکمه فعال بشه، ایزوله بشه، یعنی فقط اون رو ما بتونیم ببینیم، اون لایری که انتخاب هست. کاملا اینها قبلا من توضیح دادم، باهاش آشنا هستید. اگر متوجه نمیشید باید برگردید به موضوعات قبلی تا کامل متوجه بشید. به خصوص مثلا همین کالر رنج، وقتی من کالر رنج رو انتخاب میکنم، بذار من کنترل دی رو بزنم که دی سلکت بشه. سلکت بر اساس رنج رنگ ها، یعنی بر اساس یک دسته رنگ ها. به عنوان مثلا من اگر با قطره چکو این نمونه رو بردارم، دقت بکنید این تیکه سلکت شده ولی این منطقه نه. میتونم اضافه بکنم این منطقه رو هم به سلکت، یا فرضاً این منطقه رو هم به سلکت. با فازینس میدم کم و زیاد کنم. این که پریویو هست و کار خاصی نیست پریویو بر چه اساس باشه، ما پریویو نان میذاریم. توی این صحنه خب کاری نداره. اگر صحنه‌ای رو داشته باشید که از رنگ‌های یک دستی تشکیل شده باشن، توسط این کالر رنج میتونید انتخاب خیلی راحت‌تری رو داشته باشید تا سلکت اون منطقه بر این اساس. این بستگی به انتخاب خودتون داره که کدوم رو انتخاب کنید و ازش استفاده کنید و با کدوم راحت‌تر باشید. به هر حال من اگه اوکی بکنم می‌بینیم که اون منطقه سلکت شدش. فوکوس اریا یعنی سلکت بشه بر اساس وضوح توی تصویر، جاهایی که وضوح داره و جاهایی که تاری وجود داره. به عنوان مثال اگه من این عکس رو بیارم، اینجا وضوح رو داریم توی این رندر و اینجا هم فلو رو داریم، فوکوس و فلو. اگر من برم توی سلکت و فوکوس بکنم، خودش فکر میکنه و تشخیص میده که منطقه فوکوس من کجا هستش و سلکت رو بر اساس مناطق فوکوس و فلو
انجام میده. ابزار جالبی هستش که جدیداً اضافه شده به فتوشاپ. خب چون جای انتخاب نیستش الان ریفاین ماسک رو من ندارم. زمانی که از ماسک من استفاده کرده باشم میتونیم ریفاین بکنیم که قبلا توضیح دادم راجبش. به عنوان مثلا اگه من اینو داپلیکیت بکنم و یک ماسک براش ایجاد بکنم، فرضاً این عکس رو من اومدم این تغییر رو توش دادم، توی ماسکش میرم و با براش فرضاً این تیکه رو من دارم، دقت بکنید دارم انتخاب میکنم، خیلی سریع دارم انجام میدم که فقط معرفی کرده باشه. توی سلکت میرم و ریفاین ماسک میبینیم فعال هست چون توی ماسک هستیم و اینو که قبلا کامل من توضیح دادم که به چه صورت عمل میکنه این ماسک رو چجوری باش کار بکنیم که اوکی بکنیم اون تغییرات روی اون ماسک اعمال میشه. سلکت مودیفای که معمولا خیلی کم از این هم استفاده میشه. من مثلا یک بخشی رو سلکت میکنم، توسط مودیفای من میتونم بوردر براش بذارم مثلا 4 پیکسل، حالا 2 پیکسل، هر چقدر بخوایم. اینجا به اندازه 4 پیکسل ضخامت داده به لبه محدوده سلکت شده من. اسموث خب به معنی نرم کردن تاچه میذارم مثلا تا 1 پیکسل. اکسپند به معنی افزایش دادن منطقه سلکت شده است مثلا 5 پیکسل، حالا دیفالتش من میذارم این میزان افزوده شد به منطقه سلکت من. و کانترکت به معنی کاهشه، مثلا 1 پیکسل حالا مثلا 2 پیکسل کاهش میدم این منطقه ضخامت منطقه سلکت شده خودم. مودیفای هم فدرم که میدونید مثلا تا 5 پیکسل یا مثلا 7 پیکسل اوکی که میکنم فدر میده و نرمی ایجاد میکنه توی کار. با عنوان مثال اگه من این رو بخوام بکشم بیرون، اگه توی این لایه من باشم، میبینیم که با اون فدر و ضخامت و اون مشخصاتی که افزایش دادیم کاهش دادیم منطقه رو سلکت کرد. البته خیلی کم پیش میاد که ما بخوام از مودیفای استفاده بکنیم، ولی به هر حال ابزارهایی هست که قرار داده شده بعضی وقتا واقعا راهگشا هست. گرو به معنی افزایش این منطقه سلکت. مثلا من یک بار که بزنم افزایش داد، یک بار دیگه بزنم باز افزایش میده. خیلی دقیق نیست و خیلی کم ازش استفاده میشه، ولی ممکنه بعضی مواقع کمک بکنه. سلکت سیمولار خیلی کمک میکنه توی پست پروداکشن در معماری، توی عکاسی و عکاسی از مناظر، حالا ورزشی باشه، خبری باشه و یا پورتریت باشه، توی آتلیه ها باشه. این موضوعات معمولا کم استفاده میشه، ابزار خیلی جالبیه، ولی برای پست پروداکشن در معماری یا هر زمینه دیگه ای اون رندرهای خروجی که ما میگیریم از سیمولار خیلی استفاده میشه. با اون مثلا یک تیکه رو انتخاب میکنیم و سلکت سیمولار رو که بزنیم تمامی صحنه جاهایی که اون رنگ رو داشته باشن یک دست یک جور انتخاب میشن و کمکمون میکنن که تغییرات رو توی تمامی اون نواحی خیلی سریع انجام بدیم که کاربردی‌تر شد. توی مجموعه‌های پیشرفته ما میزنیم این سطح مقدماتی هست، صرفا آشنا بشید با محیط فتوشاپ، با ابزارها، با کارایشون، ها اینکه چجوری به چه نحو به کار ببریمشون به صورت علمی و عملی توی دوره‌های پیشرفته تر موضوعات رو ما توضیح میدیم. ترانسفورم سلکشن یعنی اگه من بخشی رو من F 12 رو میزنم که ریورس بشه، تصویر برگشت جای اولش، یک منطقه رو سلکت میکنم، ترانسفورم مشخصه ترانسفورم میکنه، من میتونم افزایش بدم، کاهش بدم، به صورت دسته هر چقدر بخوام تغییرش بدم و اینتر رو که بزنم این منطقه سلکت من خواهد بود. ادیت این کویک ماسک مود، همین کویک ماسک، یعنی من میتونم این دکمه رو بزنم این گزینه فعال میشه، یعنی این ماسکی که وجود داره و قبلا توضیح دادم میتونیم با براش بگیم این محدوده من میخوام سلکت اینطوری بشه تا اینجا، و بالعکس با ایکس یا این دکمه میتونم بگم اینجاها نمیخوام سلکت بشه. اوکی، وقتی ماسک رو من برمی‌دارم می‌بینیم محدوده سلکت ما توسط براش مشخص شده و خیلی دقیق میام ازش استفاده می‌کنم. ابزار خیلی جالبی هستش کویک ماسک. لود سلکشن زمانی فعال میشه که شما سیو کرده باشید یک سلکشن رو که اوکی میکنید اون منطقه‌ای که سلکت کردید رو که بعدا میتونید اون رو لود بکنید. معمولا کم استفاده میشه از اینم. و نیو 3D extrusion هم که مربوط به مبحث همون 3D هستش و قبلا من گفتم هر چیزی که مربوط به مباحث 3D میشه اینا رو توی دوره مخصوص 3D من معرفی میکنم. پس اینم از معرفی منوی سلکت.